welcome back to another grammar lesson. In this lesson, I'll be talking about the differences between since and for in English grammar. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به یک ویدیو گرامری دیگه. تو این ویدیو به درخواست خیلی از شماها، با وجود اینکه من شاید 1,000,000 بار این رو در خلال درس‌ها توضیح داده بودم، میخوام بپردازم به تفاوت since و for در زبان انگلیسی، در گرامر زبان انگلیسی، که خیلی ها در رابطه با ویدیوهای حال کامل استمراری و کلا زمانهای کامل از من پرسیده بودین. میگم اگرچه که توضیح داده بودم، ولی این دیگه یه ویدیو مختص به since و for. پس بشینین و این ویدیو رو تا آخر ببینین که تمام سوالاتتون امیدوارم تا آخر این ویدیو حل بشه. اما اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفری خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. در ضمن راههای ارتباطی ما رو این گوشه دارین میبینین. میتونین داخل اینستاگراممون ما رو فالو بکنین و از اخبار روزانمون، از استوری های روزانمون، از لایف های آموزشیمون استفاده بکنین و داخل تلگرام هم براتون عکس تخته ها و مثال های بیشتر که گاهی اوقات تو درس ها میزنم و همچنین تمرین درس ها مثل درسی مثل این که امروز تمرین داره رو براتون میذاریم که میتونین دانلود بکنین و استفاده بکنین. بریم سراغ درس امروز. Since and for. It's easy. So easy. خب بچه، همونطور که میدونین من دوستم که خیلی وقتا اگر میشه از تایملاین استفاده کنم که خیلی راحت تر بهتون یه سری چیزا، نکات در رابطه با زمانها رو یاد بدم. خب بیاین اینجا. ببینید اینجا یه تایملاین دارم برای هر جفتش، هم since هم for، که از 2008 شروع شده till 2021. Again 2008 till 2021. حالا اینم منم. فکر کنین که من اینجا وایسادم توی هر جفتش، میخوام راجع به یه چیزی توضیح بدم که حالا یا این چیزی که میخوام توضیح بدم و میخوام بگم چند وقت دارم انجامش میدم رو یا با نقطه شروعش میخوام توضیح بدم یا با دیوریشنش یا طولش میخوام توضیح بدم. خب حالا بیایم اینجا. Look at this example. I've been teaching English since 2011. Somewhere here. من اینجا وایسادم دارم میگم I've been teaching English since 2011. من از 2011 یه چیزای اینجا دارم زبان انگلیسی درس میدم. حالا number 2. She hasn't eaten anything since morning. مثلا فکر کنین، حالا اینو عوضش کنین، تایملاین رو بکنین مثلا morning, afternoon, evening, night. اینجا night، دختره وایساده اینجا میگه من دارم در رابطه با اون میگم she hasn't eaten anything since morning. الان night دارم نقطه شروعش رو میگم. You haven't talked to me since I came back. فکر کنین که مثلا من اینجا برگشتم گذشته، حالا من اینجام دارم میگم You haven't talked to me since I came back. از وقتی که من اومدم با هم حرف نزدی. اگر به این مثال توجه کنیم میبینیم همشون یه نقطه مشترک داره. نقطه مشترکشون چیه؟ اینه که توی همشون ما داریم به یک starting point یا شروع، یک نقطه شروع اشاره میکنم. Since 2011, since morning, since I came back. نمیگم چه مدت دارم انجامش میدم، دارم نقطه شروعش رو میگم. پس since زمانی استفاده میشه که من بخوام یه چیزی رو نقطه شروعش رو توضیح بدم، که دیگه حالا شنونده تو گوش خودش میتونه حساب کنه. مثلا وقتی من میگم I've been teaching English since 2011، شما حساب میکنید میگه الان 2021، پس 10 ساله. اون نمیگه من 10 ساله دارم درس میدم، میگه از 2011 دارم درس میدم. خب حالا کالوکیشن هایی که میتونیم داشته باشیم: since 8 o'clock time, since 4 o'clock, since 2 o'clock, since Monday, day, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, since 2020, 2008, 2021, 2011, 2012, هر چیزی که میخواین. Since November, month, November, December, January, February, since I came back. دقت کنین بچه ها، این واسه زمانی هستش که شما اینجا یک جمله دارین، یک جمله حال کامل دارین. You haven't talked to me since I came back. از وقتی که من برگشتم. I haven't talked to her since she immigrated to Canada.
از زمانی که اون مهاجرت کرد به کانادا من دیگه باهاش حرف نزدم. دقت کنید توی این حالت زمانی که بعد از since استفاده میکنم قالب زمانی گذشته ساده است. Since I came back, since I arrived, since she got promoted, since I started teaching, هر چیزی. Okay? Since I came back. Okay? Now let's go through 4. دوباره look at this timeline and again this is me. حالا 2008 blah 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 2021. دوباره اینجا. حالا نگاه کنید. I've been teaching English for 10 years. I've been teaching English since 2011. I've been teaching English for 10 years. Look at the duration here. Look at the time period here. به time period به زمانش نگاه کنید. الان دیگه شنونده میفهمه 10 سال داره درس میده. She hasn't eaten anything for 8 hours. She hasn't eaten anything since morning. تفاوتش رو میبینید؟ شروع بازه زمانی. I've known her for ages. من اونو بچه وقتی میگیم for ages راجع به این توی اینستاگرام اگر درس 1 دقیقه‌مون رو دنبال کنیم میبینیم درس 2 انگلیسی در 1 دقیقه راجع به ages صحبت کرده بودم. وقتی میگیم I've known her for ages it means I've known her for a long time. I've known her for centuries, for decades, for a long time, for ages. It's a very good collocation if you can use it for your everyday conversations. So I've known her for ages, for ages. For 3 minutes, for 4 hours, پس دقیقه، ساعت, for 5 days, روز, for 6 weeks, هفته, for 7 months, 7 ماه, for 8 years, 8 سال تا هر چیزی. پس بازه رو نشون میدیم. بازه میتونه دقیقه باشه، ساعت باشه، روز باشه، هفته باشه، ماه باشه، سال باشه. پس الان اینجا I've been teaching English for 10 years دقیقا روی تایملاین من داره چی رو نشون میده؟ داره میخوام چیز بکشم. یه فلش خوشگل بکشم. داره چی رو نشون میده؟ داره دیوریشن رو نشون میده. من از اینجا تا اینجا دارم درس میدم. She hasn't eaten anything for 8 hours. ببین این با این هیچ فرقی نداره. فقط این نقطه شروع گفته اون بازش رو گفته. اینم بچه ها مثلا در نظر بگیرین. مثلا در نظر بگیرین که I came back at 6 o'clock. Now it's 10 o'clock. Okay? So I came back at 6 o'clock, now it's 10 o'clock. It's like 4 hours, right? So you haven't talked to me for 4 hours. اگر بخوایم با این در نظر بگیم فکر کنیم که ساعت 6 من برگشتم الان ساعت 10 میگم you haven't talked to me for 4 hours. خب ولی من یه مثال دیگه اینجا زدم. I've known her for ages. Okay? اینم از تفاوت این دوتا. حالا برای اینکه بیشتر جا بیفته یه چند تا مثال با هم حل میکنیم. خیلی این مثالا آسون هستن. بذارید من اینو روشنش بکنم. این مثالا آسونه فقط برای اینکه بیشتر براتون جا بیفته من یکی دو تاشو براتون حل میکنم ما بقیه‌شو خودتون حل بکنین. اوکی؟ Number 1. They've been living in Madrid blank 1972. میبینین 1972 هر وقت یک سالو داد اصلا ببین سال 2010 2011 1972 هر چیزی در جا since. Number 2. He has been in prison blah for years. یادتونه اینجا گفتم عدد دقیقه عدد سال عدد هر چیزی پس for 4 years. Number 3. He has known about the fact blah a long time. A long time. For ages. For a long time. نمیتونم بگم since a long time. Number 4. Conditions have changed a lot. Blah. We were children. We were children. I came back. I arrived. So, since we were children. Since we were children. Number 5.
Our teacher has been very ill blah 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 the last month. Since the last month. Since the last month. از ماه گذشته. دیدین؟ خیلی آسونه. چقدر بدخط نوشتم بچه‌ها. خیلی آسونه بچه‌ها. واسه همین من 5-6 تا بیشتر براتون حل نکردم. عکس تخته که هست، راه‌های ارتباطیمون هم که دارین، براتون تمرین هم که میذاریم داخل چنل تلگرام، میتونید اونجا دانلود بکنین. امیدوارم دیگه سوالی در رابطه با سینس و فور براتون نمونده باشه. درس‌های مرتبط به سینس و فور همه این پایین تو قسمت دسکریپشن اومدن. فقط ممنون میشیم اگر که این ویدیو رو لایکش بکنین، اگر سوالی داشتین کامنت بذارین و حتما به دوستان خودتون معرفی بکنین تا هم دوستان شما شاید این سوالو داشته باشن، سوالشون مرتبط بشه، هم ما از اینکه همت شما رو میبینیم خوشحال بشیم و کلی انرژی بگیریم و ویدیو خیلی خیلی بهتر براتون آماده بکنیم. پس سوالی داشتین این پایین بپرسین. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.